السرعة. خوتسن خوتسن بعدين شديد عشان أعرف اللي تعرفت بعمرك نصبان. خبر از نعمت نداری؟ نه. بیا. They're off already?
چی میخوای درست کنی؟ اگه خواهی جرده دادی درست کن. آده رو کجا آوردی؟ تا روز پیش آورده شد. Sitt Arvin. شيرته بخار. ست مامانی وانی خواستی وانی زور شیرینه؟
شبیه مش خونه ماما سكده ده خورا يا تخاطة كيف دي برای گاجر ساختمان سای درست نکردی؟ درست چرا من باید درست یه سمنتی کارش بذار بیاد سمنتی 16 فوش نبادم رو بودی این لوله چیه؟ این لوله سرد مصرفیه از ماشین لباسشویی برای ظرفشویی. تو بیار آروین تو بیار بده من آفرین
خری ای شیری خری بیو بزی این خمیر باید چند ساعت بمونه؟ 3-4 ساعت داره دای بیو مانی بیو کمی حاضر دستت باش. وایسا دست در نکن. دست در نکن. کارتون آوردی؟ سل هات دست در نکن.
آروین غذا بردم بیا. بی زحمت یه سفره بذار داخل کلاسش من برم بالا. سفره بار مصرف پیدا کنم جپوی جمع باید میتونی بیش باش. یا با سفره میبری قاشق سرگاری لغ نه قاشق سنگال دارن خوش. سفره اونجا خبر بود بفهم بس رام میشه مخاطش کنم مسافران باید عزیزم خدا خدا ای بید برو بید خوبه؟ باش کنم مسافران باید عزیزم باچش کنم همی تری Mamma mia, så. خلاص دکتر انا بعد تيب تشي ماما برا تيب تبيا برا تيب تبيا كتير بخير يا دا مامانی آرمینه سلام سلام عزیزم ای بکن سلام خوبی؟ سلامتی؟ دیده خوبه نی؟ یالا حالا یا مادرت کنه چی میگوی؟ آبین يلا بغل بالكينا ايه ريكور شو بغل مو بغل ايه خواهر کار بیدی سلامتی شد مش على خور کار داشتم چه عزیزم چه کنش ها هیچی آوردم سیکو بیا نوی بیا آروین بیا بیو هیچی کنم بیا سیکون میکنی میخیش یا این آروینه ماشیه باشه؟ یا اینا لباسش کنه یه بیاد بکن عزیزم این تنه تو بیاد یعنی تو صدای کویتی ها؟ صدای خطه
سرقه خمسه چینه اینه او روز برداشتیمه که خواهیم بیان دوباره اون میشه جفو بیان نه خیلی استاری کار کنه؟ بالای نمه؟ نه تو رو پای بس شیردی بسته شد چه بس شیردی زیاده را رو رسانسی مدیریتی شکایت خرافزی هم موجود شد من دست زنجش نزدیم یعنی چی؟ من باش تماس گرفتم داشتیم نهار میخوردیم خب گفت داخل شهرم نزدیک شهر دارم میام دارم میای اینجا؟ آره سرسو بس چیه؟ این بس دار؟ بس داشتی بس مرد من خوبه من نمیتی میدهش کن و جیرت بیا تا ارو سرچ کن یه ارو سرچ بدی حوازش که نسید حوازش که نام انا حوازش که نسید جون دیو ماشین تواس که برا برا بده مدام که من تاپ ها بدم خوابه رفت خوابه؟ خوابه ایده شزیره خوش بود آمینه کوچنه نه؟ یا آوینه چی خواب خواسته میخته اوی میخته شفته نه ازی کده به بغل لوی میش بغل لوی بوسش کن تو داری مامانی عزیزم میرنگ کنه خب میرنگ کنه بس لباسات رو پوش تا من خوبه مالم اینا ماشین میکنه در آبی نبره شیشه شیرش دیدید ها شیشه شیرش سهامی نمکنه دید دیت ماشی پارک کرده ولی آبی تو خودی آبی سنفتم دیدید بیا باید چی داشته بذارش ایزانه بذارش باید دراسی کنه باید منو از آمد سنه باید روسش دیان سنش گاز بی دید اینه گاز بی ها ماشالله گاز بی بکو اصلا بود یا ایخواه این اسبابوزی شیر بخیر ها سرانه یو بفرم این آقای در پنجره سازه سلام خوش اومدید این به اندازه بالا نبزنیم به اندازه
دقیق نبیان من دوباره خودم بزنیم بفهم بالا بالا داخل باش میری یا بیا من نه خدا میرم بفهم اندازه ها رو به دادم که نه بابا خوب نمیدم باید خودم بیام اگه خراب بودن چی درست جانم گفت 20 سانت چیز میخوره آه. به نظرم یکی باشن سمتی یا سمت میدونم چجوری باز میشه دنگ بزرگش داره آره میاد همین سمت اگه چیزی سیکه سوزیشون جانم ارتفاعش 3 متر چند از سازش ما پوچه میریزیم ببین تقریبا یه 7 سانت 5 سانت میاد بالا سمت مثلا خودش کسی دیگه تا دیروز با هم صحبت کردیم چند سانت؟ یه مقدار از کفیو پر بود خب تا سر ایلوله ما خط رازی که زنیم تا بالا ایلوله بار هم پر بود در 15 سانت احتمالاً کفش 3 متر 15 تا که نمیادیم 15 تا نیمون نه 15 خب سیمان یا سرامیک بعد باز سیمان سرامیکش ما هر هول هوش که 10 تا 15 سانت گیریم تا بالا بگیریشون یا کتی بریسیشون 20 سانت خدا گیرم خیلی با 20 سانت هم میکنیم 20 تا کی چه کتی باید درست بالاش شتیبه پایین خود نماش شکل پایین آه یک کتی 20 تای خورن دوش از پنج 20 سانت بود و 85 سانت تمام شده سمت کامله سمت درست میگن در سرویس هم هست مسائل از سرویس آقا این سرویس به خاطر که نور مثلا اون از زیر کار کنی خب 15 تایی که شما پر کنید که حالا با رارویو هم تو رازو ها اگه دو پوشی نار شاید یه سبک گازی بی مثلا در حد 20 سانت 30 سانت بزنه بالا ولی کف این سرویس پیدا چیه؟ ما که چپلو چه چه پروسش خیلی ها یه کار با این گنه یکی بله چپلو بله بعدش هم میره بعد چند همین همچه هر دو تاش دنگشون چه افتاد در دو چپ تمام دست در باشم تمام؟ تمام دست در نکنه فقط بی زحمت اگه شد چند زودتر آماده شو کن دست در نکنه خدا حافظ
بکش بازم آره رئیس کن توتی بیو سکن شیرم بهش تا بخره بز بیا بیو شیرم بهش تا بخره بیو تا شیرم بخره بیو بده جو عزیزم جونو بوی بده دست در نکنه زحمت چیشی جون چطور؟ لباسو تکیه بره زمانه ده لباسو تکیه خب نشتا؟ أنا ما شغل ناس شغل ها؟ الناس شغل خوبه خوبه میشونه کم کمه هده چند تایه؟ فاهم 3 نفرن سلام خوش اومدید. سلام خوبی هستم خوبی؟ سلام بابا دست من یسی بزن دست من یسی بزن برم شون؟ این رو برم برگردم یکیش دنده بابا زخانم برم باشم بلند طبعا چشم عوض کنم بیا بقدم عروسه دورمه ای این دورمه مامی بودیس دست دوستان فایبر دست تیجره Você come? La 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 چه خبر؟ چیکار کردی؟ الحمدلله چیکار کردی؟ آره ما دیروز رفتیم اول صبح اونجا بودیم چیکار کردیم
نوبت دادگاهمون امروز صبح بود. امروز من رفتم و کسی از اون آژانس کسی نیومد اونجا. یه گفت حالا برو یه تاریخ دیگه SMS واسه میاد رو گوشیت تا ببینیم چطور بشه. رفتم هم تا در آژانس بهشون هم گفتم که من شکایت کردم و اینجا آژانس رو میبرم زیر سوال. یه چند بار معذرت خواهی کردن، یکیش گفت بیاد خودمون حلش میکنید، دیگه من وای نستدم اومدم. چند بارم تو مسیر تماس گرفتم، من گوشی رو اشغال میکردم. چطور میشه؟ بابا چه نیام؟ چه نه؟ چی بودش؟ چی؟ ها؟ نمیش چند وقت من نرفت دنبال کارم، کسی اصلا نه با من تماس میگرفت نه جوابی من. اینجوری هم واسه خودشون بد میشه، من بالاخره باید پولی رو که از ما گرفتن رو پس بدم. بابا این چیه؟ لالای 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 بکن لالای بکن لالای. چه خبر؟ سلامتی بابا. تینا رو میبردی اومدی اینجا. میگفتی من از زودتر میومدم. نه من اتفاقا در لیست جلو خودت اومدم. نمیدونستم اینجا نیستی. این 2 روزه امروز هم دیشب هم خونه پسر خانم سلیمانی بودیم. این هم دستش در نکنه پسرش رو حسن هم امروز کمک دست هم بود. چشم خوبش چشم. شما نهار خوردین؟ آره من نهار یه ساعت نهار خوردم. روزه من نهار چه شده چیه؟ باش نازه بوسش کن بیا بابات بوس کن، بیا بابات بوس کن. بری بیا مامان بابات بوس کن. سیه نگه دستش میدونی؟ چی بابا چی؟ حساس سرش عشق هستی رو بیا بابا بیا نه نیبرشون سیه نه. بیا عزیزم این اینجا تنه ماشین اینجا آروین اینجا تنه ها توتی بیا گاترو اینجا تنه ماشین دن یه صدای از این زیر می اومد، الان نمیدونم مشکل از چی بوده. میمردی مکانه نشون میدادی. دارم رای این سمته نامه نه یه ذره تو سال چولی که باشه الان مگه تقلق باز بده. نیست نمایندی الان هم باز آره ما که سر در نمیاد. بعدا به دورم باش بزنیم. پیش میکانیش نبرده؟ نه توی زاده فهمیدم، توی زاده چی داشتن میومدم اینجا زان خودشی بیشتر سعاده خیلی صدا میاد تو زاده خودش.
اینجا دارن واسه فاضلاب افاری میکنن یه بطری داره کلا. اصلا نکنه. چه کار میکنی؟ پس باید اول بالا رو دوباره هم تماس بدیم. جوابش بده. من امروز اونجا بودم که جوابش بده. الان به فکر افتادم که الو سلام وقت بخیر بفرمایید. ببخشید من از تور زیارتی با شما تماس میگیرم. گفته که شما دیروز از آژانسمون شکایت کردید و امروز برام ما ابلاغی صادر شده. بله من امروز هم اونجا اومدم با اون آقای چیز بودم صحبت کردم و کسی هم جوابگوی من نبوده. آقای سپور ما دوست نداشتیم به دادگاه بریم و پاسخگو باشیم. میتونستیم این مشکل با هم حل کنیم. خب من چند بار تماس گرفتم اونجا کسی جوابگوی من نبوده. واسه من ببین با این شماره واسه من از تو واتساپ SMS اومده که ما میتونیم فقط 3900 به شما پس بدیم. من چرا 15-16 میلی پول قرض کردم پول بلیط دادم ولی 3900 بهم پول برگرده. دلیلش چیه؟ شما به جز اینکه بلیط یه روز لغو شد این مشکلی دیگه داخل سفر داشتی؟ نه واقعا عالی بود. چند روز شما اونجا بودیم هیچ مشکلی نداشت ولی خب شما میتونستید چند روز به ما فرصت بدید. من میتونستم با امور مالیاتی صحبت کنم. خب ببین چند روز دیگه طول کشید. من باید بیشتر از شکایت نبود. ببین چند روز طول کشید از اون موقع تا الان. میدونی چند روز شده؟ بله من تماس شما رو دیدم ولی قبل از اینکه برای شما بلیط تهیه کنیم ما واقعا اون روز تماس شما رو ندیدیم و اول برای شما بلیط تهیه کردیم و بعد تماس شما رو دیدیم. خب این مشکل چی به نظر شما؟ مشکل منه؟ خب شما میتونستید به ما فرصت بدید. خب چه فرصتی خانم؟ میگم من بچه‌م شیر و خوش نداشت باید بلیط تهیه می‌کردم و میومدم. کسی هم جوابگوی من نبوده. من حتی با تهران هم تماس گرفتم. آژانس ما چند سال اعتبار داره. الان شما شکایت کردید می‌دونید فقط برامون بد میشه. خب این مشکل خودتونه. میتونید حلش کنید. الان من دیگه شکایت کردم خب سپردمش دست قانون. یه هر چیزی قانون گفت من پیرو همون حرفشم. اگه گفته باشه به شما پولی تعلق نمیگیره من نمیتونم چیزی بگم و گفته باید شما پرداخت کنین همه مبلغا با اون پولی که من دادم و شکایت کردم باید موظفید که پرداخت کنید. الان شما به ما یه فرصت بدید من با امور مالیاتی صحبت میکنم. اعتبار ما رو کم نکنید. ما واقعا چند سال در این آژانس زحمت کشیدیم. خب زحمت کشیدی ببین ما 50 بار تماس گرفتم. من شکایت پس نمیگیرم. به چه حقی من برم چند روز من در به دری و بیخوابی کشیدم واسه چی من برم شکایت پس بگیرم؟ مشکل شما رو حل میکنم. مشکل من اگه حل شد قانون حلش میکنه. به غیر از این من نمیتونم کاری انجام بدم چون به شما چند هفته فرصت دادم. کسی نتونست مشکل منو برطرف کنه. ما واقعا فکر نمی‌کردیم شما از دست. آره الان دیگه باید فکرشو بکنی و به فکر خودتون باشید. حالا من نباشم یکی دیگه 4 روزی هم به 50-60 نفر اونجا تو اون فرودگاه منتظر بودن که پرواز کنن. مطمئن باشید چون هم مثل من از دست شما شکایت میکنم. آقای حسین ما تماس شما رو قبل از اینکه بلیط تهیه کنیم ندیدیم. خانم من وقتم آزاد نیست. من وقتم آزاد نیست. هر چیز قانون گفت من پیرو همونم. الانم دیگه با من تماس نگیر. شما لطف کنید شکایت خودتون رو پس بگیرید. من نمیتونم پس بگیرم. صدات هم واسه من بالا نبر. اگه میشه میتونم ببین میگه توافقی من میخوام حلش کنم. خب نه پول بده دیگه. پولو نمیده. وقتی میگه توافقی یعنی چی؟ یعنی من یه چیزی از اون پول کم کنم بهتون پس بدم. من این قانون گفته اونجا این تو فرودگاه گفته شاهدم بودن گفته که چی این پول این پرواز بهتون پس داده میشه. گفته بهتون پس داده میشه یعنی چی؟ یعنی هر چقدر ما هزینه کرده باشیم واسه اومدن پیش و ایناش تو ماشین هم هست. گفته اینا رو بهتون پس میده.
خب ببین اگه مثلا امکانش داره چند فونت من چیزی بهش من پول قرض گرفتم. نه، نه داد بارم که داد. برام بیان چون بهشون فرصت داده بودم پس ندادن نمی‌رسم تا شکایت. بابا بهتر میدونی بابا چون به این بارها من بهشون حالا گفتم چون حق بود. ندارم. تازه مثلا فهمیدم فکر کنم چه خبر شده